آنسامبل آوای انسانی از سال 1400 و با هدف پژوهش بر بنیان‌های صدای انسانی و نحوه برقراری ارتباطی چند لایه و سنسیتیو از طریق صدا تشکیل و مشغول فعالیت شد. اعضای این آنسامبل رو اجراگرانی تشکیل میدن که سالهاست مشغول فعالیت‌های تئاتری و موسیقایی هستند. در 15 سال گذشته این اجراگران به صورت گروهی در حال کار و پژوهش بر مهارت‌های جسمی، صدایی و ارتباطی بودند. در حال حاضر این آنسامبل مشغول کار بر روی یک فرم اجرایی به اسم بودن به سوی احساسات محض که پروژه بودن قرار یک پژوهش عملی باشه بر بنیان‌های صدا و ارتباط پیش از تاریخ و پیش از فرهنگ. دینگ. خب یه کشف جدید داشته باشیم. خب خیلی هیجان انگیزه. یه کشفی که شبیه تمرینات گذشته تر نیستش، بخواد یه اتفاقات جدیدی بیفته. حالا این اتفاقات گونه انسان قبل از دوران تکامل شناختی یا قبل از تاریخ چطور رفتار میکرده و صدا براش چه ماهیتی داشته و در اون دوران چطور کار میکرده. انسان پیش از تاریخ چطور جهان رو درک میکرد و چطور با اون ارتباط برقرار میکرد. تصور بکنید که بخوایم توی یک ملاقات یا یک مواجهه همه چارچوبای رفتاری که یاد گرفتیم رو بذاریم کنار. بدون این چارچوبا چجوری رفتار میکنیم؟ ما تو زندگی روزمرمون چقدر واقعی هستیم؟ چقدر نسبت به دیتاهایی که وجود داره در اطرافمون حساسیم؟ برای رسیدن به بودن باید مدام در لحظه آغاز قرار گرفت. باید دوباره نسبت خودمون رو با محیط اطراف و پیرامونمون برقرار کنیم. این به این معنیه که باید محرک ها رو از جهان اطرافمون دریافت کنیم و بتونیم نحوه پاسخ دادن به صورت یه ارگانیسم زنده رو به اونها کشف و دوباره به یاد بیاریم. در واقع لازمه که زنده و درست در لحظه اکنون زندگی کنیم. یعنی اجراگران باید بتونن این مهارت و توانایی رو به دست بیارن که در هر لحظه حواسشون رو به محیط پیرامونشون توسعه بدن. به نظر میسه که توی زندگی روزمره‌ای که داریم انقدر ذهن داره کار میکنه که ما کم کم توجهمون از این حواس کلاً گرفته میشه. انگار حواس پنجگانه هم بیشتر از وضعیت‌های دیگه داره کار میکنه. چشمام داره بیشتر میبینه، گوشام داره بیشتر میشنوه، طعم دهنم رو متوجه میشم، لامسم داره بیشتر کار میکنه. ما میخوایم پا فراتر از چیزی بذاریم که
تجربه میکنیم تو زندگی روزمره و بلدشیم و انگار کافیه برامون. فکر میکنیم که دیگه بیش از این نیازی نیست بخوایم پیش بریم. بعد از چند جلسه که ما چنین تمرینایی کردیم، من متوجه شدم که توی زندگی عادی و روزمرم هم توجه هم به یک سری حس‌هایی بیشتر شده. مثلا دارم توی خیابون راه میرم، هوا چطور پوستمو داره لمس میکنه، کدوم قسمت‌های بدنم بیشتر حساسن نسبت به این لمس. 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5 این اجرا قرار ملاقاتی باشه بین اجراگران و مخاطبان. اگر بتونیم از همه تفاوتامون عبور کنیم، اون وقت یک ملاقات صادقانه شکل میگیره. یک ارتباط بیواسطه و چند لایه که فقط از طریق صدا قرار بین اجراگران و مخاطبان برقرار بشه. فکر میکنم توی اجرا یه اتفاق خیلی خوبی که افتاد، کم کم تعدادی آدم به ما اضافه شدن و شاهد تمرین‌های ما و شاهد کشف و شهود ما بودن. خب این باعث میشد که جسته گریخته از آدم‌ها شنید که چطور تحت تاثیر قرار میگیرن. توی لحظاتی احساس کردم که انقدر تمرکز تمرین بالاه که من داره یه اتفاق در من هم میفته. اینکه حواسم خیلی جمع شده. به همین دلیل تصمیم گرفتم که منم وارد بازی بشم و متریال مختلف رو تو این شکلی که بچه‌ها الان توش قرار دارن امتحان کنم. دلیل اینکه آن چیزی که از بیرون به من میرسید انقدر برام جذاب بود که دوست داشتم که دیدنیش کنم و تصمیم گرفتم که حالا اون چیزی در من ایجاد شده و در بچه‌ها ایجاد شده رو دیدنی کنم برای کسایی که در واقع توی این تمرین نیستن. یه لحظه هایی هست که آدم یه چیزیش میشه ولی نمیفهمه که چی شد، حتی نمیفهمه که چرا این شد. و فکر میکنم که کاری که اجرای ما روی مخاطب احتمالاً قراره بکنه از این جنسه. اینکه یک آن تو تحت تأثیر چیزی قرار میگیری که خیلی هم نمیفهمی که چی شد و چرا. هر اجرا با توجه به اینکه در یک مکان متفاوت، در یک ساعت بیولوژیکی متفاوت و در کنار انسان‌های متفاوتی شکل میگیره، هر بار نو و تازه است.